اولین تیتراژهایی که کار کردم من در سینمای آزاد بود و اون موقعی که در کانون پرورش فکری بودم. در سینمای آزاد تجربه تیتراژ رو شروع کردم برای فیلم‌های حسن بنی هاشمی، بهنام جعفری، ناصر غلامرضایی، دوستان و فیلم‌هایی که خودم می‌ساختم. شکل و شمایل تیتراژهای فیلم‌های 8 اون موقع خیلی خوب نبود. بچه‌ها روی کاغذ با دست می‌نوشتن معمولی و از روش فیلم می‌گرفتن، میشد تیتراژ. من به اونها یه شکل و شمایل دادم، شکل و شمایل درست نوشتن. البته قبلش همون موقعی که تازه وارد دانشگاه شده بودم سال 47، قبل از اون یک تجربه دیگری هم کرده بودم. یک برنامه‌ای در تلویزیون پخش می‌شد به اسم حرف تو حرف که حسن خیاط‌پاشی مجری و کارگردانش بود. از طریق داریوش مؤدبیان، بازیگر و کارگردان خوبمون، با او آشنا شده بودم که اولین تیتراژها رو اونجا من درست کردم. با این شکل که با دست، یعنی با گواش، روی کاغذ روی مقوای مشکی می نوشتم و یا خاطرتون هست اون موقع ها یا کامرا فقط ایستاده بود که کپشنا رو جلوش میذاشتن یا LD و اون استودیوها هم بیشتر از یه LD هیچگاه نداشت وقتی که در حقیقت ضبط میشد. بنابراین وقتی که سویچ میکردن ما اینا رو دو قسمت میکردیم، یکی رو سپایه کامرا میگرفت، یکی زیر LD که یکی یکی اینها رو برمیداشتن. و یک قسمت این برنامه داشت به اسم تونل زمان که یک کار تازه‌ای کرده بودم، از یکی از کارهای وازرلی یاد گرفته بودم. 2 منحنی چرخان توی همدیگه میچرخید و شکل موجوار تونل میداد. بعد از تجربه سینمای آزاد چند تا تیتراژ برای فیلم‌های کانون پرورش ساختم. یکیش که باز مال حسن بنی هاشمی بود، گردش در یک روز خوش آفتابی. دیگر کاری تیتراژ نکرده بودم تا بعد از انقلاب. یک بار دوست خوبم عباس گنجوی زنگ زد که ناصر تقوایی فیلم ای ایرانش داره تموم میشه و تیتراژ میخواد. در شب‌های شلوغ جشنواره که من پوسترها و برنامه‌ها و بلیط‌ها و همه اینا هم دستم بود و اینا، ناصر تقوایی هم که شبکار تازه از دست آقای ریپور و جمال امید خلاص می‌شدم، من میرفتم ارشاد بغل دست گنجوی و تقوایی تا صبح. ولی برام جذاب بود، برای اینکه بعد از سالها که دور بودم از سینما و اینها و خیلی هم سخت بود این کار، برای اینکه تقوایی میخواست که روی صدای بنان که ای ایران رو خونده روی همون اولی تیتراژ ساخته بشه. 2 دقیقه و 40 ثانیه و پر از اسم. همینجوری که من محاسبه کردم و استوری بردم و اینها رو نوشتم، هر چی حساب میکردم بالای 3 دقیقه میشد. اصلا مونده بودم. موسیقی رو هم رادیو هنوز تحویل نداده بود. 1 هفته هم مونده بود که برنامه هم اعلام شده بود به اینکه این باید فیلم تموم بشه، تیتراژ هم نداشت. بالاخره موسیقی رو دادن و زمانش کمتر از حتی اون چیزی هم بود که حدس می‌زدیم بخورده. بالاخره نشستیم با فریم شماری، واقعا فریم شماری، رسیدیم که این اسامی رو چگونه جا بدیم، چند تا زیر هم بنویسیم و چگونه اینها رو مثلا از فیدات فیدین پرهیز بکنیم، با وایپ اینا باز بشن که هرچه بیشتر در زمان صرفه جویی بکنیم. و خوشبختانه تیتراژ جذابی شد، گرچه بسیار قابل تکرار نشد برای اینکه بسیار سخت بود، ولی خب تیتراژ
خوبی شد. دقیقاً هم به همون زمانی که می‌خواستیم، چون فیلم شماری کرده بودیم، انجام شد. آینده با خاک ایران ما. روسری آبی خانم بنی اعتماد تیتراژ رو هم دیده بود که چگونه ساخته بشه، اما من به هم زدم اون رو. گفتم نه، من یه فکر دیگری دارم و میخوام این کارو بکنم. میخوام یک سکانس پلان بگیرم که تمامی تیتراژ روی این باشه و دروازه ورود فیلم باشه. هیچگاه رخشان نه نگفته، همیشه میپذیرفت هرچی من میگفتم. باشه، اگه تو میخوای فکر کنی باشه. اما گفتم دوربین میخوام، فیلمی که مونتاژ داره میشه. گفتم دوربین میخوام، بازیگراتو میخوام، چند نفر رو، لباسا باید دوباره پیدا بشه. آقای ساعتی اومد، دوباره رفتیم کوره پس خونه سر لوکیشن و اون سکانس پلان رو با بازیگرها گرفتیم. دو سه تا تمرین که کردیم، چون صدای من حتی با بلندگو هم به اون دور نمیرسید، به ناگزیر خود خانم بنی اعتماد چادر سرش کرد رفت قاطی یکی از همون کسانی که اون تو دارن یک حرفایی میزنن، دیالوگ‌هایی میگن و کارگردانی صحنه رو به دست گرفت. برای اینکه دقیقاً برنامه ریزی کرده بودم که 3.5 دقیقه باید این طول بکشه که من نوشته ها رو روش بذارم، که با یک کاستمون که سر و تهش رو هم اگر اوتی بده انجام پذیر باشه و باید این زمان کنترل میشد. 2-3 بار که تمرین کردیم انجام شد و از قضا با یک تیک اتفاق افتاد. هر یک از این تیتراژها برای من تجربه های بسیار زیبایی بوده، برای اینکه عرض کردم خوشبختانه با کارگردان هایی کار کردم که میدانستن که تیتراژ مهمه براشون، میدانستن که تیتراژ جزو خود فیلم محسوب میشه و چیز مستقلی ازش نیست و تنها این نیست که اطلاعات بخواد بده، بلکه باید با خود فیلم کار بکنه. در حوزه سریال هم خیلی تیتراژ ساختم که اونهایی رو که خیلی بیشتر دوست دارم کارهایی بود که برای آقای فتحی ساختم، مثل شب دهم یا مدار 0 درجه که جزو سریال هایی بود که تیتراژش خیلی در ذهنها باقی موند. و حتی یا مثلا کیف انگلیسی و یا کارهایی که با خانم حکمت کردم. تجربه‌ای که با آقای فتحی داشتم اما همیشه برام خوب بود، برای اینکه بسیار کارگردان هوشمندی است و سر شب دهم خیلی تعامل خوبی من با فردین خلعتبری داشتم سر موسیقی. همیشه از کارگردان‌ها خواهش میکنم که همراه این که نوشته کامل رو به من بدین که کامل باشه، من زمانبندی به دستم میاد، موسیقی تیتراژ رو هم ساخته شده حتی اگر نشده اتودش رو به من بدید که زمانبندی به هم نخوره. همیشه ترجیح میدم که سر کاتامو یا دیزالوامو یا هر افکتی رو سر اون سینک یا تمپو یا ضرباهنگ موسیقی بسازم یا نوشته رو ببرم بیارم. برای اون کار فردین هنوز موسیقی رو ننوشته بود. خیلی با هم حرف زدیم. برای مدار 0 درجه هم همینطور خیلی خوب بود. یعنی اصلا به اتودی که به فکری که کرده بودم، با اتود کردن با فردین با هم رسیدیم، موسیقی رو بر اون مبنا رسید. من گفتم میخوام فازبندی که در سریال موجوده، در تهران میگذره، اینا جوانن، بعد میرن به پاریس بزرگ میشن، اونجا یک عشق اتفاق میفته، میان تهران
کودتا شده، جنگ شده، بعد این جنگ به ایران میرسه، بعد دوباره ما حال و هوای جنگ رو داریم. این پاساژ اینجوری رو ازش خواهش کردم که در موسیقی در، چون من میخوام در تصاویر هم عین این رو در بیارم و دقیقاً به یک زمان بندی رسیدیم که اینقدر ثانیه برای این فاز میذاریم، اینقدر ثانیه برای این همکاری همیشه جواب خوبی به من داده. در تیتراژ در مورد سزن خانم حکمت هم همینطور بود. موسیقی رو با هم انتخاب کردیم و آهنگساز خوشبختانه عین تایمی رو که من ازش خواهش کردم دوباره اجرا کرد، به ما داد و برای این هم باز دوباره فیلم برداری کردم. یعنی ترجیح میدم از عکسای خود فیلم استفاده نکنم، بلکه دوباره بسازم همه اون چیزی رو که لازمه تو تیتراژ اتفاق بیفته. وقتی گریباندم با دست خلقت می‌درید، وقتی ابد چشم تو را پیش از ازل می‌آفرید، وقتی زمین ناز تو را در آسمان ها می‌کشید، وقتی آتش دم تو را با اشک‌هایم. تیتراژ در ایران همیشه روش این بوده که تدوینگر می ساخته. اصلا مثل این که سندش رو به نام اونها نوشته بودن همیشه و حتی آنونس هم اونها می ساختند و معروفترینشون آقای گلفشان، خدا رحمتش کنه، حتی اینکه گفتار هم چی باشه که قرار مثلا آقای تهامی بگه ایشون تعیین میکردن و پرکارترین بودند. تجربه هایی که آغاز شد از طریق طراحان گرافیک که در حقیقت با سینما هم آشنایی دارند توسط عباس کیارستمی، فرشید مسخالی و مرتضی ممیز اتفاق افتاد. سینمای در حقیقت موج نو ایران که کارگردان‌های مؤلف داشت می‌دانستند که تیتراژ جزو جدایی ناپذیر فیلمه، بنابراین سفارش دادند به این اشخاص و همه اینها هم مدیوم سینما رو می‌شناختند و هم مدیوم گرافیک رو. من خاطرم هستش که با تلاش بسیاری زیادی از محمد آلاتپوش دوست خوبم، چون میدونستم اون هم در حقیقت خوره این چیز هست، خواستم که تو به تمام تیتراژهای ساولباس دست داری و او برای من یک نوار VHS از تمام تیتراژهای ساولباس آورد. خوراک شب و روز من شد و بسیار آموختم. توی اونها ساولباس انواع تیتراژی داره که مثلا به جنس فیلم چسبیده، اصلا جدا نیست. یعنی یک سکانس پلنه، اسم فیلم الان یادم نیست، یک دلیجان از یک شهر دیگری راه افتاده داره میاد، معلومه که داره میاد. روی این طول راه که از این شهر به این شهر برسه که دوباره از همون شهرهای وسترنه، این تیتراژ رو روی چرخ اینگاری و پای اسب و بیابان و اینها می‌نویسه میاد. ما در ضمن میفهمیم که این اتفاق افتاده. خب تیتراژ دیگری داره که مثلا مثل 9 ساعت به راما راجع به قتل گاندی، اونجا اصلا اومده یک چیز مستقل ساخته، بسیار هم هنرمندانه، از عناصر بصری که بجز حالا اون تیک تیک دنده های ساعت که کلوز شات ماکرو گرفته، تصاویر پترن هندی هم در ضمن روش دیزالو میکنه یا میکس کرده یا ایمپوز کرده. باز تیتراژ دیگری داره که دنیای دیوانه. اونجا اون تیتراژ من البته دوست ندارم، اصلا اومده انیمیشن ساخته، یک انیمیشن شلوغ
پر از اکشن و حرکت و برو بیا که طنز کمیکش این جنس فیلمه، ولی من این جنس فیلم نمیبینمش. یه خورده فرق داره، کاش کار دیگری میکرد. ولی برای بسیاری فیلم های دیگرش حیرت انگیز، طراحانه و زیبا کار میکنه. بجز اینکه پلن های درست بجا میگیره، این جنس فیلم برای من نوع لیاتی که میکنه همیشه آموزنده بود. و همیشه به دوستان گفتم که فرق نمیکنه که حتما لزومی نداره من برای شما یک تصویر خاصی بسازم. ممکنه توی یک بک‌گراند ساده که این تجربه رو مثلا توی این سزن کردم، یک نقش قالی اون زیر فقط آرام عبور میکنه. اما اینکه یک طراح تیتراژ چگونه لیات بکنه مهمه. کجا، با چه قلمی، با چه فونتی، با چه دستنویسی. مثلا من برای فیلم های غلامرضایی همیشه دستنویس کردم، چون همیشه فیلماش در حوزه لرستان و در حقیقت قصه در عوام میگذره. فیلم های او اصلا فونت نمیبره، باید خیلی عادی نویس، دستنویس پوپولار نما باشه. خود این رفتار در حقیقت رفتاری است که باید بهش فکر بشه و طراحانه باشه، نه اینکه حتما کار عجیب غریب بکنیم.